سلام عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه، یه روز خوبی داشته باشین. امروز اومدم گفتم بهتون که آموزش کاشتن اینکه چجوری ممکن داخل خونمون ریحون یا هر سبزی دیگه یا بکاریم رو داخل تراسمون، داخل بالکنمون بهتون آموزش بدم. ببینید ما الان من اینجا خاکش رو گرفتم با یه دونه سبد کامل معمولی که در مغازه همجا گیردیم، کاملا ساده و عرضم خدمت شما که یه دونه گونی که تهش گذاشتم و این تهش رو یه خورده با قیچی و یه دونه عرضم خدمت شما که یه دونه قیچی میتونید سوراخ کنید. اینجا من یه نشون میدم تخم تروب هستش و این هم ریحان هستش و عرضم خدمت شما که با تره یا هم گرات خودمون. خب چون که دوربین الان جای درستی نیست و نزدیک نیست، من جای دوربین رو عوض کنم بیارم نزدیک و بهتون آموزش رو بدم. اینا هم که میبینید گوجه هست، قبلا من اینا رو کاشته بودم و اگر که دوست دارین نحوه کاشتن اینا رو بهتون آموزش بدم با این کامنت بذارین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم که داشته باشیم این آموزش بسیار خوب رو. خب بذاریم ما شروع کنیم برای کاشتن این ریحونا. اول ما چیکار کنیم؟ اول ما میایم خاکمون رو میریزیم داخلش، نه کاملا البته، طوری که پر بشه. خب مقداری که میشه رو ما میریزیم و همه جای یه سبدی رو که انتخاب میکنیم. چند تا قلق حرفه‌ای بگم حالا داخل این وسطا. ببین سبدی رو که انتخاب میکنیم براش نباید سبد خیلی بلندی باشه مثل اینا. سبزیجات ریشه زیاد عمیقی نداره و بیشتر داخل سطح اینا کار میکنن. از چی؟ سبدی رو که نخواهید سبد عمیقی نباشه و عرضم به خدمتتون که همین قد خاک براش کافی هستش. موضوع بعدی اینه که معمولا اونایی که مزرعه دارن برای کاشتن، من یه دونه برای کاشتن اونایی که مزرعه دارن برای کاشتن چیکار میکنن؟ میان بذر رو همینجوری نمیپاشن. میدونی چرا؟ چون این مشکل پیدا میکنه. وقتی که شما بذر رو با دستتون میریزی یه جای زیاد میشه، یه جای کم میشه، ناقص در میاد. یعنی میبینید مثلا کوب مثلا در اومده با جای بعضی جاهاش مثلا خیلی خلوته، بعضی جاهاش خیلی شلوغ هستش. برای اینکه همچین اتفاقی نیفته میای چیکار میکنی شما؟ میای عرضم به خدمتتون که بذر رو که ما گرفتیم رو با خاک میای چیکار میکنی؟ میای قاطی میکنی. یعنی به صورت دستی اینا رو ما نمیریزیم. من مقدارش رو من میریزم. یا بذاریم من اول یه ذره خاک از داخل این اینجا میبینید همین قد کافیه. این مقداری هم از تخم ریحان رو بهش چیکار کنم؟ اضافه میکنم. خب همین قد کافیه. بعد میاد چیکار میکنم؟ یا همش میزنم با این خاک. یه خلق حرفه‌ایه که معمولا اونایی که مزرعه دارن این کار رو انجام میدن برای اینکه بهتر و یک دست اون سبزی ما سبز بشه، میان انجامش میدن. خب قبل از اینکه ما اینو الان بریزیم، ما باید الان اینو من آب بریزم، خیسش کنم و بعد اینا رو من چیکار کنم؟ اضافه کنم. خب ما الان آب آوردم. آب اول من به این بدم که خورده خیس بشه. روش چیکار کردم؟
هم نیاد اینجا رو فقط نبین. این چی کار کردم؟ خب خیسش میکنیم. الان میام چیکار میکنیم؟ الان چون یاد دست من خیس شد، یا خشکش کنید یا با این دستتون که خشک هستش انجامش بدید. شروع میکنیم به مثل حالت دون پاشی. چیکار میکنید؟ همه جای سبدتون رو همینجا چیکار میکنید؟ میریزین که قشنگ به صورت یک دست همه جاش ریخته باشه. خب حالا که اینو ریختیم، ما چیکار میکنیم؟ یه ذره با دستمون چیکار میکنیم؟ یه ذره روش رو چنگی میزنیم که اگر که زیادی رو هستن میخورده برن زیر خاک. اون چیزی که بعضی رو که ما حالا ریختیم یه ذره بره با خاک قاطی بشه، چون نیازی نیست. خیلی از سریع سبز میشه، یعنی 3 روزه این سبز میشه، خیلی هم طول نمیکشه سبز شدنش. یعنی ما بهش دوباره آب رو میدیم خیلی کم. اگه اون چیزی داشته باشیم که خیلی کارتون راحت داشتیم داشت کنیم با دستمون داره یه خورده خیسش میکنیم. این خودش چیکار میکنه؟ یه خودش آماده میشه. آب دادنش باید سبزیجات اگر که داخل تابستون هستش باید هر روز آب داده بشه، و اگر زمستون هستش هر 2-3 روز یه بار باید بهش آب بدیم. اگه زمستون، منظورم مناطق شمال نیست، مناطق جنوب زمستون ها میتونن این سبزی رو بکارن. این ریحان رو اگر مناطق شمال هستید، یعنی شمالی کشور هستین، اوایل تابستون میتونین بکارید. اگر که جنوب هستید اوایل پاییز میتونین این رو بکارید. حالا 3 روز دیگه که 3-4 روز دیگه سبز شد، من حتما ویدیوشو میگیرم و براتون نشون میدم که چجوری سبز شده. خب عزیزان ببینید بعد از 3-4 روز کاشتن سبزی ها میبینید همه سبز شدن و چقدر یک دست و خوشگل هم هستن. این یکی که یه ذره حالا چیز داره اومده، احتمالا بدتخم بوده را اصطلاحاً بهش میگن، چون احتمالا داخلشون گاهی وقتا تو مثلا یه سری تخم‌ها رو میگیری که مثلا داخلشون همه خوب نیستن دیگه و یه خورده کم پشت در میادش، ولی این دوتا رو ببینید چقدر خوب در اومدن. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه. دوست داشتین لایک کنید، سابسکرایب کنید و تا ویدیوی بعدی see you the next one.